مسیر 700 کیلومتری افلر مسیری که از دل روستاهای قدیمی میگذره، از خونه‌های روستایی، خونه‌هایی که با سنگ درست شدن، مسیری که از باغ‌ها و مزارع رد میشه، کنار حیوانات، از دل بوته‌زارها، درختان میوه وحشی، از رودخونه‌ها. کنار دریای اژه، یعنی شهر ازمیر، شهری که ما داریم زندگی میکنیم، هوای دسامبر خیلی متغیره. یه روز آفتابی، یه روز بارون شدید. برای همین نگاه میکنیم 3 روزی که هوا خوبه میریم برای برنامه‌ای که 3 روزه است. 3 روز هایکینگ، مسیر افلر و پاییزی که بی‌نظیره. رسیدیم بایندیر. صبح ساعت 8 الان، ساعت 8:20 اتوبوس 679 از بایندیر میره ساریورت. یه اتوبوس ساعت 6 میره، یه دونه هم 8:20. ما به ساعت 6 که نمیرسیدیم، ما این اتوبوس منتظریم که رانندش بیاد بریم ساریورت شروع بکنیم اتاپ 7 یعنی قسمت 7 مسیر افلر رو، و برنامه داریم که 8 و 9 رو هم پوشش بدیم توی این برنامه. همینطور که داریم با اتوبوس میریم سمت روستای ساریورت، روی نقشه میتونید ببینید اون مسیر آبی مسیری هست که ما با هایکینگ پیمایش میکنیم. رسیدیم روستای ساریورت، توی میدون اصلی روستا هستیم. هوای مقدار سرده، برای همین دستکشامون رو دستمون میکنیم، لباس میپوشیم و آماده میشیم برای حرکت. کوچه پس کوچه های روستا خیلی زیبا هست، خونه های سنگی و قدیمی، اونها رو ببینید. بعدش من مشخصات این قسمت از مسیر افلر رو براتون می‌نویسم و توضیح میدم که چقدر ارتفاع میگیریم و چقدر مسافت داریم. از روستای ساریورت داریم خارج میشیم. توضیحات مسیر رو من بدم خدمتتون. از روستای ساریورت تا روستای کرپیچلیک مسافتی حدود 18.5 کیلومتر رو باید طی بکنیم و حدود 600 متر هم باید ارتفاع بگیریم. یک مورد دیگه که دوست دارم خدمتتون بگم این که اگه بدون چادر و کیسه خواب سفر میکنید، باید حتما دقت بکنید به اون مکانی که میخواین برسین، که خب باید روستا باشه که محل اقامت داشته باشه. آیا اون روستا پانسیون یا هتل یا به هر حال خونه محلی چیزی داره یا نه؟ چون توی مسیر افلر چند تا روستا هستن که این امکانو ندارن. یعنی از 27 قسمت افلر 2 قسمتش که یایلا هست، یعنی همون ییلاقات ما، و ممکنه فصلی که تشریف میبرید کسی اونجا نباشه. یه مورد دیگه هم که چند تا روستا هست که هنوز پانسیون چیزی نداره. در نتیجه شما باید با اون روستا یا واسطه کسی رو داشته باشید، دوستی آشنایی که رفته باشه این مسیر رو و بشناسه فردی رو تو اون روستا که بتونه براتون هماهنگ بکنه که یک شب رو خونه افراد محلی بمونید. من نظر شخصی خودمه که اگه که روستاییان به ما لطف میکنن و خونه خودشون رو در اختیار ما میگذارن، همون هزینه ای رو که ما قرار بوده بدیم به پانسیون یا هتل، همون مقدار رو بگذاریم خونه اونها که اونها هم بتونن صرف موارد دیگه بکنن. قسمت 7 مسیر افلر، روستای کرپیچلیک که ما قرار بود برسیم، از اون روستاهایی بود که محل اقامتی به طور آفیشال وجود نداره. قسمت 8 و قسمت 9 هتل داره. ولیکن برای من روستای کرپیچلیک یکی از دوستان ترک ما که خودشون قبلا این مسیر رو رفته بودن لطف کردن و اونجا هماهنگ کردن، شماره تلفن
اون صاحب خونه رو به ما دادن که دائم با هم در تماس بودیم و بسیار تشکر میکنم از ایشون که کمک بسیار بزرگی رو به ما کردن. اگه علاقه‌مند هستید که مسیر افلر رو پیمایش بکنید، من در یکی از ویدیوها به صورت کامل توضیح دادم که این مسیر افلر چگونه طراحی شد و چگونه میتونید اطلاعات کسب بکنید به طوری که بدون راهنما بتونید خودتون این مسیر 500 کیلومتری رو پیمایش بکنید. لینکش رو میذارم اینجا که اگه که مایل بودید برید اون ویدیو رو تماشا بکنید. من اون موقع که داشتم مسیر رو پیمایش میکردم، قسمت‌های مهم این که اگه جایی آب هست، اگه جایی نشانه گذاری خاصی هست و از بعد تنوع درختان، هر مورد خاصی که بوده روی ویدیو توضیح دادم. در نتیجه الان که دارم ویدیو رو ادیت میکنم دیگه توضیحات اضافه نمیدم. شما میتونید از مسیر لذت ببرید. کل مسیر از روستای ساریورد تا کرپیچلیک ضبط شده و شما میتونید ببینید که چه مسیری رو طی خواهید کرد. من هر از چنگاه ارتفاع از سطح دریا رو براتون می نویسم و نشون میدم اون نقطه‌ای که هستیم چه مقدار از مبدأ فاصله گرفتیم. جا که شیب مسیر یک دفعه بسیار تند میشه. البته علامت ها یه مسیر دیگه ای بود، اما ترکی که سایت افلر داده این مسیر با این شیب تنده. این مسیر که دارین میرین یادتون باشه به این باباهای مسیر دقت کنین که مسیر افلر رو پیدا کنین. الان فصل زیتون چینیه، بیشتر زیتونا رو چیندن، اما خب میبینید که تک تک هم اینجوری زیتونا باقی مونده. دوباره مسیر بازتر شد. از توی مزاره زیتون داریم میریم. کلبه سنگی هم اینجاست.
یه ذره جلوتر این مسیر میخوره به این جاده و بازم باید ادامه بدیم به سمت پایین. یه نیم ساعتی فکر کنم باید بریم پایین، بعدش دیگه باید ارتفاع بگیره. یک مقدار که بریم جلوتر باباها مشخصه. توی ترکیه به این سنگایی که میذارن رو هم که مسیر هایکینگ رو نشون بده میگن بابا. من تو کانال تلگرامم که اینجا وسطم گذاشتم سفرنامه هامو کامل مینویسم. اگه که مایل بودید میتونید اونجا نگاه کنید.
از رودخونه و بعد اومدیم سمت راست رودخونه و دیگه داریم ارتفاع میگیریم تا روستای لطوفدار بعد ارتفاع بگیریم. ما یه اشتباهی که کردیم سمت راست رودخونه رفتیم یه مقدار بالا، در صورتی که مسیر از همون کنار رودخونه هم که اومدین دست راست کنار رودخونه است و علامت داره، دقت بکنید علامت ها دیده میشه. بعدش دیگه میفتین توی این مسیری که ترکش مشخصه. این مسیر بالای رودخونه وقتی خیسه خیلی خطرناکه، چون که سر سنگا و مسیرم خیلی باریکه و سمت چپ در واقع هیچ حفاظی نداره. خیلی جاها اینجا مثلا یه درختچه‌ای هست، اما خیلی جاها سمت چپش که میره به سمت دره هیچ حفاظی نداره از بوته ها و درختا. برای همین باید خیلی احتیاط کردیم تیکه رو. از این بالا اومدیم، الان میخوریم به این جاده. این چنارای دلبر کوچولو هم در اومدن. من عاشق درخت چنارم، عاشق درخت چنارم. درخت مورد علاقم چنار، حیوان مورد علاقم مار، ورزش مورد علاقم هایکینگ. رودخونه هم مسیرش خوشگله، سنگا رو ببینیم. گو امروز چطور بود تا اینجا که هنوز 1/3 مسیرم نیومدیم؟ باور کن هنوز اون ارتفاعی هم که باید بگیریم نگرفتیم. احساس مردیم دیگه.
دقیقا اون مسیر رو اومدیم دور زدیم توی چنین راهی. دیگه الان باید بریم سمت بالا که نشانه اونجا هست. همون مسیر رو باید بریم بالا. این میوه رو فکر میکنم اینجا بهش میگن چیلک آجی. من میدونم که به اسم میوه کریسمس هم معروفه، چون نزدیک کریسمس اینطوری میوه هاش قرمز میشه. الان جالبه که هم گل داره، هم میوه نارس داره، هم میوه‌ای که قرمز شده. سمت ازمیر و فوچا هم خیلی زیاده این میوه و خیلی هم خوشمزه، برای روی چیز کیک هم عالیه. خدا رو شکر نشانه رو هم دیدیم، اما مسیر رو انگار که آب برده. این مسیرهایی که میوه داره اینجوری خیلی خوبه. یک یادآوری مهم این که وقتی از کنار کندوهای زنبور عسل رد میشید ساکت باشید، آروم رد بشید، چرا که ارتعاش هوا ممکنه براشون ناامنی بیاره و بهتون حمله کنن. ما رسیدیم اینجا، یه چند راه هست دیگه. اینجا داشتم خیلی خوبه، با همین گویا باید ادامه بدیم. اینجا هم نشانه هست. اونجا هم آنتنای موبایل دیده میشه، BTSش هست. گونه های کاج این منطقه عوض شد، از این توپولیا شده الان. خیلی خوشگله. مسیر تا اینجا سخت نبود، یه قسمتش فقط بود که بعد از رودخونه سمت چپ که دره بود بوته اینا نبود، یه مقدار اونجا باید احتیاط کرد. بقیهش که خیلی جاهاش که این مدلی بود، راه خاکی بود، اما قشنگه چون که تنوع درخت ها هست و رنگ پاییز هم رو خیلی درخت ها نشسته. اینجا هم که خب این گونه های متفاوت کاج هست و زیبایی خودشو داره. فقط یه چیزی هم که مهمه، این مسیر تا اینجا موبایل آنتن داشت. من ترک تلکام استفاده میکنم و تا اینجا این مسیر که خط میداده دائم.
های تمشک اومدن راهو گرفتن. از کنار یه رودخانه باریکی داریم میریم که جلوتر روی این درخته بکنم چناره. آره علامت دلرم داریم میبینیم و خب معلومه که تو راهیم. پس ادامه میدیم. یه درخت گردوه که داره مسیر رو به ما نشون میده. این قسمت رو دقت کنین، اصلا کنار رودخونه هم برین تا حواستون باشه که نشانه هست، نشانه های فلر هست. تا اینجا که میگه که بتون دقت کنین. به نظرم بعد از اون رودخونه‌ای که شاید حدود ساعت 12 اینا بود دیدیم، اینجا میشه دومین قشنگترین. خیلی مسیر باریک هست و پر از درختای پاییزی که برگاشون ریخته. خیلی مسیر دلنشینه. فکر کنم بالای این شیب، یعنی الان یه 200 متری ارتفاع باید بگیریم، شاید 300 متر. بعدش دیگه روستای لطوفدار رو میبینیم که بریم اونجا هم چای بخوریم هم ناهارمون رو بخوریم.
داریم از روستای لطوفدار میریم بیرون. ساعت 3 هست. توی قهوه خونه روستا چای خوردیم، غذای چیزکی هم خوردیم، آبجوش هم پر کردیم فلاکسمونو. فکر کنم 2 ساعت دیگه برسیم به مقصد روز اول. این کلداغه. اون قله‌ای که دیده میشه روبرو کلداغ هست که ما چند هفته پیش رفته بودیم اونجا. مسیر صعودش هم خیلی خوب و راحته. اطراف روستای لطوفدار پر از درخت انجیره. کلا که منطقه اودمیش پر از زیتون هست، هم کلا ازمیر و میشه گفت حتی سمت مدیترانه ترکیه، اما این سمت به طور خاص خیلی درخت انجیر دیدیم. اما توی روستا جایی نبود که بفروشن که حالا ما بخوایم اندازه تو راهمون بخریم ازشون. از روستای لطوفدار که راه افتادیم هم مسیر قشنگه، توی باغاییم و اون سدم که اونجا هست از دور داریم میبینیمش. این سد رو که همینطور جلو بریم دیگه نزدیک مقصد ماست، یعنی 100 تا مقصد تقریبا همراه ماست و به نظر میاد که تا مقصد امشبمون ارتفاع آنچنانی دیگه نمیگیریم، یعنی ارتفاع امروز تموم شد. یا مسیر صافه یا رو به پایینه. نشانه ها خیلی عالی بود این قسمت، یعنی اتاپ 7 تقریبا مسئله نداشتیم، راحت پیدا میکردیم. یکی دو جا بود که 2 سمت علامت بود، حالا من نمیدونم شاید یه مسیر دیگه میرفته یک جای دیگه یا 2 تا مسیر گاهن یکی میشه، نمیدونم. ما از همون ترکی که از سایت افلر برداشته بودیم ادامه دادیم. اینجا یک مقدار فشرده شده بود. این سنگچینه‌ای که برای حفاظت از زیتون، درخت زیتون ها درست کردن، خیلی زیباست. و خب خیلی از خونه های این منطقه رو همین جوری با همین سنگ ها درست کردن.
نشانه گذاری قسمت 7 افلر واقعا عالی بود. یعنی این قسمت هایی که از بین درخت زیتون داره میگذره اینقدر روی سنگ و علامت زدن که اصلا نمیشه مسیر انحرافی رفت. کاملا مشخصه. هم مسیر زیباست چون من به طور خاص سنگ خیلی دوست دارم. صدای اذانم میاد، نمیدونم از کدوم روستاست. از مسیر سنگی وارد این مسیر خاکی میشیم. من گاهن فکر میکنم مسیر افلر رو از مسیر لیکیام حتی بیشتر دوست دارم، از لیسیام وی از اون بیشتر دوست دارم، به خاطر اینکه اینجا از دل روستاها آدم رد میشه و دیدن اون زندگی، زنده بودن، یعنی همطور راه میری تمام مناطق زندگی رو حس میکنی. این چشیدن این طعم خیلی واسه من فرح بخشه. مسیر لیسیام وی خب خیلی زیباست کنار مدیترانه که قسمتش رد میشه و اصلا شکی نیست که بسیار دیدنیه. حالا اینجا لطفش واسه من به دیدن مردمه و به اینکه این همه نعمت، یعنی از وقتی ما راه افتادیم همینجور درخت زیتون هست و آب هست و نزدیک روستاها که میرسیم دیگه میوه‌جات دیگه. اینم گلابی وحشیه که چند تا برگ بیشتر بهش نمونده. اینم زحمت خیلیا که این مسیر رو نشانه گذاری کردن. من خودم روزای بارانی چون برام سخته ترجیح دادم که هواشناسی رو چک کنم. حالا این چند روزی که نسبتاً بارونی نداریم یا اگه داریم در حد بسیار کمیه، انتخاب کردم واسه این که چند قسمت از مسیر افلر رو بریم با هم. اما اگه با بارون اوکی، این که دیگه دسامبر بهترین زمانشه. خیلی زیباست، هوا عالی، یعنی نه گرم نه سرد، گاهن باد فرح بخشی هم میاد و دوباره داریم میفتیم توی یکی از این باغای زیتون و اون سد همونجا دیده میشه.
تا روستای کرپیچلیک فکر نمی‌کنم بیشتر از 20 دقیقه مونده باشه، ولی کن هنوز دیده نمیشه. یعنی پشت هر پیچی منتظریم که ببینیم، اما هنوز این روستا رو ما ندیدیم. یه آثاری از روستایی که قرار بهش برسیم و دیدیم بالاخره. خدا رو شکر رسیدیم به روستای مقصد. چقدر زیباست. ما رسیدیم روستای کرپیچلیک. کاش که خونه‌های جدیدم سنگی ساختن به همین قشنگی. ممنونم ازتون که از ساریورت تا کرپیچلیک همراه من اومدید. تمام همتمو جمع میکنم که قسمت‌های دیگر رو هم مستند بکنم و منو بسیار خوشحال خواهید کرد اگه که لایک کنید و سابسکرایب. با امید دیدارتون.